تیتر اول امشب: نوید افکاری در یک قدمی اعدام، پرونده جنایی امنیتی با پیچیدگی‌های فراوان و زوایای مبهم. افزایش چشمگیر حجم اورانیوم غنی شده در ایران. سخنگوی سازمان انرژی اتمی میگوید ایران به ظرفیت قبل برجام رسیده. و تلاش مردی فرانسوی برای پایان دادن به درد و رنج بیماری با خودکشی و جنجال دوباره سر بحث اتونازی. به تیتر اول خوش آمدید. سلام بر شما. پخش فیلمی از نوید افکاری، جوانی که به اتهام قتل و محاربه به اعدام محکوم شده، در برنامه 23 سیمای جمهوری اسلامی موج جدیدی از واکنش‌ها رو به همراه داشته. در فیلمی که تلویزیون دولتی ایران پخش کرده، آقای افکاری به ضرب حسن ترکمان با چاقو اعتراف میکنه. آقای افکاری و خانواده‌اش اما میگن این اعترافات اجباری و بعد از شکنجه بوده. ساعتی پیش هم نوید افکاری در تماس تلفنی کوتاهی با مادرش گفته که همکنون در بند ارشاده و مقامات زندان به خواست او و برادرانش برای رفتن به پزشکی قانونی و اعتراض به روند دادرسی توجهی نمی‌کنند. در طول نیم ساعت آینده با گروهی از خبرنگاران و کارشناسان این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. اول اما بریم به شیراز. حمیدرضا جمشیدی اردکانی که در ابتدای پرونده برای مدتی وکیل آقای افکاری بوده و دیشب هم در برنامه 23 حضور داشت، از همین شهر با ماست. آقای جمشیدی اردکانی، آیا شما هیچ موقع در مدتی که وکالت آقای افکاری رو بر عهده داشتید تونستید با ایشون به صورت خصوصی تنهایی گفتگو کنید؟ سلام عرض میکنم. بنده ایشون رو در یک نوبت که تقاضا کرده بودم برای ارجاع به پزشکی قانونی در معیت ریاست محترم دایره قتل اداره آگاهی استان فارس ملاقات کرد. پس یعنی تنها با ایشون نبودید هیچ وقت؟ هیچگاه، ولی با وحید بودم. بعد چطور هستش که بدونی که با ایشون تنها بوده باشید و ادعای جدی که ایشون مطرح کرده در مورد شکنجه رو زیرش رو امضا کردید بدون حضور ایشون؟ ایشون حضور داشتن که امضا کردیم، چون بارها از ایشون خواستم که اگر که مورد شکنجه واقع شدن اعلام کنن. نامه از بازپرس گرفتیم ولی علیرغم درخواست‌های متعدد قبول نکردن که به پزشکی قانونی ارجاع بده. میدونید یعنی نگرانی که خیلی ها دارن این هستش که با توجه به اینکه ایشون تنها با شما نبوده و به هر حال در بازداشت نگرانی‌های امنیتی داشته، چطور ممکنه اونجا در حضور ماموران امنیتی در مورد شکنجهش بتونه آزادانه صحبت بکنه؟ من بهشون اعلام کردم که هیچ مسئله‌ای برای شما به وجود نمیاد. اگر که مسئله‌ای هستش که تحت فشار هستید یا هر موردی، بدون هیچ گونه ترس و واهمه‌ای به بنده اعلام کنید. که بیان داشتن خیر، من خیلی سالمم و با من خوشرفتاری هم شده که بد اخلاقی نشده. گفتم که به شما خانواده‌تون اصرار دارن که دارن فشار میارن، گفت چنین چیزی صحت نداره. به نظر شما روند پرونده ایشون به طور کلی عادی بوده؟ تا اون جایی که بنده وکیل ایشون بودم، خب ماده 101 اعمال شد که حق دسترسی به پرونده برای یک مدت کوتاهی بنده نداشتم و بعد از اون تونستم که پرونده رو مطالعه کنم و در خصوص قرار بازداشت و دیگر مواردش از جمله داشتن حق وکیل و اینا رعایت شده بود. شما به هر حال به عنوان وکیل طبیعتاً به دنبال منافع موکلتون باید باشید. فکر می‌کنید گفتگو با برنامه 23 کمکی کرده به موکل وقت شما؟ متاسفانه حالا من نمیدونم چجوری اون برگ صورت جلسه اومده بیرون، ولی خب بعد از اون که اون برگ صورت جلسه اومده بیرون صرفاً در همون حد من صحبت کردم و نه بیشتر. ممنونم از شما. حمیدرضا جمشیدی اردکانی، وکیل دادگستری که برای مدتی وکیل آقای افکاری و برادرانش هم بوده. شاهد علوی همکارم از واشنگتن دی سی که این پرونده رو از ابتدا دنبال کرده به ما اضافه شده. شاهد، آیا برنامه دیشب 23 زوایای جدیدی رو برای ما روشن کرده یا به ابهامات اضافه کرد؟
فردا در واقع نخیر، اون برنامه من قبلا دیروز صحبت کردم در تلویزیون، عملا نکاتی گفته بود، 5-6 مورد رو به عنوان شواهد روش انگشت گذاشته بود، به اسناد پرونده مشخص بود که این موارد ایراد داره. من مایلم اگه اجازه بدی در مورد صحبت‌های جناب جمشید اردکانی صحبت بکنم که به نظرم چند تا مورد نادرست داشت. باز به اسناد پرونده، همین نامه که الان شما می‌بینید روی صفحه، این نامه‌ای هست که مورد بحث است. تو این نامه اگه دقت بکنید دست و خط نوید با اون امضایی که پایین کرده فرق داره. این متن تنظیم شده، یک نام نوید افکاری نوشته شده، برای نوید بردن، نوید دوباره زیرش دقت بکنید مشخصه، اسم خودش نوشته، امضا کرده، یعنی تفاوت دستخط کاملا مشخصه. جناب آقای جمشید اردکانی گفتن که در حضور بنده امضا کرده، فقط یک بارشون دیدم. درسته، ایشون فقط یک بار نوید رو دیده، اما نکته خیلی مهم این هست که چون خودش در 20 گفت چند روز بعد نامه را امضا کرده، یعنی به هیچ عنوان این نامه در حضور نوید امضا نشده، کسی نوشته این رو برای نوید بردن، در آگاهی، در بازداشت، در حضور افسر مجبور شده امضا بکنه، منتها زرنگی کرده اسم خودش نوشته که مشخص باشه این دستخط اون نیست، بعد بردن آقای اردکانی بیرون از آگاهی چند روز بعد امضا کرده. این خودشون گفتن. نکته دیگه هم که به نظر من در حرفایشون متأسفانه درست نبود این بود که ایشون گفتن که با دستور بازپرس پرونده برای بررسی شکایت شکنجه رفتن. در اون 1000 صفحه پرونده‌ای که در دسترس هست، بنده هم دیدم، دوستان دیگه هم در داخل ایران دیدن، باهاش صحبت کردن، به هیچ عنوان هیچ دستوری از بازپرس برای اینکه از وکیل بخواد یا از آگاهی بخواد که شکایت اعمال شکنجه رسیدگی بشه وجود نداره. یعنی این دستور وجود نداره. همون زمان بعد از شکنجه برای پیش بینی همچین روزهایی از ایشون یک دستخط نوشتن، ایشون رو مجبور کردن در همون شرایط اضطراری سلول انفرادی آگاهی اینو امضا بکنه، بعد بردن آقای جمشیدی متاسفانه بدون حضور ایشون خارج از آگاهی اینو امضا کرده، منتها امضا رو بالاتر براش خالی گذاشتن که این تصور به وجود بیاد که اینا با هم بودن و همونجا امضا شده. این خیلی مهمه. همین امروز هم ما دیدیم که برادران افکاری، خود شما در خبر اشاره کردید، تماس گرفتن، گفتن که ما کتک زده شدیم، امروز خبرش اومد و در شکایت نوشتن برای زندان که ما باید پشخوانی بریم نشون بدیم که ما رو مأمون زندان زدن. شکایتشون رو ارجاع ندادن. آگاهی هم ما میدونیم، این چیز روشنیه که هر کسی پاش به اونجا افتاده باشه میدونه روش‌های فنی برای کسب اقرار یعنی استفاده از کابل و کتک زدن. ممنونم از شما شاهد علوی، همکارم از واشنگتن دی سی با ما برای بررسی جنبه‌های حقوقی ماجرا از محمد مصطفی وکیل که از نروژ با ما همراه شده هم صحبت بکنیم. آقای مصطفی، این پرونده به نظر دو بچه داره، یه بخشش امنیتی هست و یک بخشش جنایی هست. فکر می‌کنید چقدر این به پیچیده‌تر شدن پرونده در واقع کمک کرده؟ فکر می‌کنم بهتر باشه که من یه پاسخی بدم در مورد بحثی که الان شد که ارتباط هم به سوال شما داره و اونم این هستش که خب اگر من پرونده مورد نظر رو نخوندم و اطلاعات من صرفاً در رابطه با گزارش هایی که منتشر شده و برنامه‌ای که دیروز منتشر شد از صدا و سیما، ببینید مسلم هست هرچند آقای علوی عنوان کردن که نامه‌ای از بازپرس وجود نداره، ولی من فرض رو بر این میگیرم که نامه‌ای از بازپرس وجود داره مبنی بر اینکه آقای افکاری به پزشک قانونی معرفی بشن. زمانی که بازپرس یک پرونده‌ای دستور قضایی صادر میکنه بر مرجع انتظامی که در اینجا اداره آگاهی هست لازم هست و این مرجع مکلف هست که دستور قضایی رو رعایت بکنه. اینکه اداره آگاهی به هر نحوی چنین صورت جلسه‌ای رو تنظیم میکنه به نظر من عمل غیرقانونی. و نکته دوم که باز هم ارتباط داره این هستش که فرق پرونده‌های کیفری و پرونده‌های حقوقی بر این هستش در رابطه با اقرار. اگه در پرونده‌های حقوقی یک نفر اقرار بکنه اون اقرار مورد توجه قرار میگیره، ولی زمانی که در پرونده‌های کیفری به خصوص قتل یک نفر اقرار به ارتکاب جرم میکنه این اقرار به تنهایی دلیل نمیتونه دلیل باشه مگر اینکه با دلایل دیگه ای ما اینها رو مقایسه بکنیم. دیشب در زمانی که یک سری دلایل دیگه آوردن، مثلا اینکه مدعی شده بودن تلفن همراه ایشون در همون زمانی که مقتول به قتل رسیده همونجا بوده و گفتن یکی از کسانی که اون دور و بر مغازه داشته هم ظاهرا اونها رو دیده. چقدر اینها محکمه پسند هستن؟
نه اون تلفن، بحث تلفنش گویا 1 ساعت قبل از اون فیلمی که منتشر شده 1 ساعت قبل از وقوع حادثه بوده، وقوع جنایت بوده. و میخوام این رو عنوان بکنم: زمانی که یک نفر انکار میکنه بر اقرار خودش، این انکار بعد از اقرار میبایست مورد توجه قرار بگیره. من ندیدم که دلایلی در پرونده وجود داشته باشه لااقل از این چیزهایی که الان منتشر شده نشون بده که این اقرار میتونه 100% درست باشه. ممنونم از شما. محمد مصطفی، وکیل از نروژ با ما. سازمان انرژی اتمی ایران میگه عوامل خرابکاری در سایت هسته‌ای نتنز شناسایی شدن و این گونه اقدامات همیشه سابقه داشته. بهروز کمالوندی هم گفته حتی بازرس آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم میتونه خرابکار باشه. در نتنز افتاد، متاسفانه اتفاقی است که جنبه خرابکاری داره و البته این رو سازمان‌های امنیتی ما هستش که باید دقیق بررسی بکنن. در خبر دیگر سخنگوی سازمان انرژی اتمی ایران میگه از سقف غنیسازی اورانیوم در برجام عبور کردیم. کمالوندی گفته ماهانه 250 تا 300 کیلوگرم اورانیوم غنی شده با غلظت کم تولید میکنیم. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی میگه ایران 10 برابر ظرفیت مقرر داره غنیسازی میکنه و ذخیره اورانیوم غنیسازی شدهش به 2105 کیلوگرم رسیده، در حالی که بر اساس برجام باید اون رو زیر 202 کیلوگرم نگه می‌داشت. اعلام کردیم که دیگه هیچ تعهدی رو به لحاظ فنی نمیپذیریم. همه تعهدات رو کنار گذاشتیم. ایران برای ساخت بمب اتمی به 1050 کیلوگرم اورانیوم غنی سازی شده نیاز داره. البته این اورانیوم باید تا 90% غنی سازی شده باشه و یک سری مراحل پیچیده دیگر رو هم طی کنه. با اعتراض 3 کشور اروپایی در برجام، شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اواخر خرداد ماه یک قطعنامه علیه ایران تصویب کرد. بعد از اون رئیس آژانس در سفری به ایران برای دسترسی به 2 سایت مشکوک در حوالی تهران و اصفهان با مقامات ایران به توافق رسید. مارک فیتزپاتریک، کارشناس مؤسسه بین‌المللی مطالعات راهبردی و کارمند سابق وزارت امور خارجه آمریکا از واشنگتن دی سی، با ما. آقای فیتزپاتریک، آیا این افزایش میزان اورانیوم غنی شده در ایران به شکلی نقض تعهدات برجام از سوی ایران هست؟ قطعاً یک تخطی محسوب میشه. ایران تمام تعهدات برجامیش رو تابستان گذشته نقض کرد وقتی که از سقف 300 کیلوگرم گذشت و از اون زمان به بعد ذخیره اورانیومش رو مرتب داره اضافه میکنه. البته تمام این مسائل اتفاقش به این افتاده به خاطر اینکه امریکا خارج شده از برجام و تحریم علیه ایران گذاشته، ولی قطعاً یک نوع نقض محسوب میشه. در شرایطی که ایالات متحده به دنبال تمدید تحریم‌های تسلیحاتی ایران هست، اما آیا افزایش غنیسازی اورانیوم فکر می‌کنید در ایران داره به این کشور کمک میکنه؟ ایالات متحده تلاش داشته که این تحریم تسلیحاتی رو بذاره اعمال بکنه، ولی شکست خورده در این زمینه. ولی اینکه آیا ایران میتونه به تنهایی مکانیزم ماشه رو فعال کنه، این هنوز مورد بحثه. این در زمینه‌ای که ایران داره ذخیره اورانیومش رو زیاد افزایش میده و این باعث میشه که ایران نتونه پروندهش رو کمکی به پرونده ایران نمیکنه، به خاطر اینکه در این حال همه افراد، حتی دومینیکن، همه فکر میکنن که ایالات متحده جایی و امکانی برای فعال کردن مکانیزم ماشه نداره. ولی من فکر میکنم این موضوع به مسئله سیاسی داخلی ایران برمیگرده. مارک فیتزپاتریک در واشنگتن دی سی، ممنونم از شما.
روسیه گفته علاقه به رقابت تسلیحاتی با ناتو نداره، اما در پاسخ به اقدامات غیر دوستانه ناتو مجبور توانایی نظامیش رو افزایش بده. این موضع روسیه در واکنش به توافق هفته پیش اعضای ناتو برای افزایش ظرفیت نظامی در شرق اروپا است. ناتو دلیل این توافق رو افزایش توان نظامی کشورهای اعلام کرده که در معرض تهدید تهاجم نظامی روسیه هستند. هرچند ناتو هم تاکید کرده که قصد رقابت تسلیحاتی با روسیه نداره. مصدق پارسا از مسکو با ماست با جزئیات بیشتر. مصدق. وزیر دفاع روسیه در بیانیاتی که دیروز داشت در چندین مورد ناتو را مورد انتقاد قرار داد، از جمله تلاش ناتو برای ایجاد فضای نظامی و نظامی سازی دریای سیاه که به قول وزیر امور دفاع روسیه یک نوع تهدید برای روسیه به شمار میره و آقای شایگو گفت که روسیه قصد نبرد تسلیحاتی و رقابت تسلیحاتی با ناتو را نداره، اما همه کار به خاطر دفاع از آنچه که تهدیدهایی بر علیه روسیه شمرده میشه انجام خواهد داد. انتقاد دیگری که وزیر دفاع روسیه مطرح کرد این بود که ناتو در تلاش هست تا نیروهای بیشتری را به لهستان بفرسته که به گفته وزیر دفاع روسیه در حال حاضر هم شمار این نیروها در اونجا به بیش از 10,000 تن میرسن و افزایش این نیروها باز هم میتونه خطری رو برای روسیه پیش کنه. یک از مسائل دیگری که وزیر دفاع روسیه به اونها شاکی بود و از اون انتقاد داشت این بود که در جریان شیوع کرونا بارها مسکو از ناتو درخواست کرده تا این پیمان و کشورهای عضو این پیمان تمرینات نظامی کمتری را در زمان شیوع کرونا انجام بدن. وزیر دفاع روسیه گفت که ناتو به هیچ کدام از درخواست‌های مسکو پاسخ روشنی نداده و برعکس این کار رو تکرار کرده که توضیح وزیر دفاع روسیه از اینا اقدامات غیر دوستانه ناتو تلقی میشه. مصدق پارسا در مسکو، ممنونم از تو. اما در همسایگی روسیه در بلاروس برای چندمین هفته پیاپی تظاهرات، اعتراضات و اعتصاب علیه لوکاشنکو که میگه برای ششمین بار رئیس جمهوری این کشور شده ادامه داره. ناتالیا زوکاوا از معترضین از شهر مینسک دقایق قبل به تیتر اول گفت که مخالفان همچنان به اعتراض ادامه میدن. امروز دولت تلاش کرد که مانع از برگزاری تظاهرات بشه و شروع کرد که از اول صبح مخالفان رو دستگیر کنه و اینترنت موبایل رو قطع کنه. ولی با این حال صدها هزار نفر از مردم در خیابون‌ها راهپیمایی کردند. پلیس و ارتش با گاز اشک‌آور به معترضان حمله کردند و صدها نفر رو دستگیر کردند. دقایق پیش هم وزارت کشور بلاروس تایید کرد که حدود 100 نفر از معترضان رو امروز بازداشت کرده. مردی فرانسوی در فیسبوکش اعلام کرده که به دلیل رنج شدید از یک بیماری لاعلاج نادر میخواد خودکشی کنه و مرگش رو به صورت زنده در فیسبوک به نمایش بذاره. فیسبوک اما امکان پخش زنده رو برای یک هفته از او گرفته. این خبر حالا بحث اوتونازی که به فارسی معادل‌های زیادی براش مثل بهمرگی یا مرگیاری عنوان شده رو دوباره داغ کرده. اما اوتونازی چیه و چرا اینقدر مخالف و موافق داره؟ اوتونازی یا کشتن دلسوزانه، یعنی کشتن یک فرد به خواست خودش برای پایان دادن به درد و رنج یک بیماری لاعلاج. موضوعی بسیار پیچیده که مخالفان و موافقان زیادی داره. دلیل اصلی موافقان اینه که بیمار باید حق انتخاب داشته باشه، حتی برای مرگ. حالا دیگه درد به حدی رسیده که دیگه قابل تحمل نیست. من از شدت درد شبی 5 تا 6 بار از خواب بیدار میشم. حالا دیگه میگم بس. مخالفان اما میگن این کار ارزش و حرمت زندگی رو زیر سوال میبره و این خطر هست که بیمار تصمیمش اشتباه و احساسی باشه یا حتی درمانی برای بیماریش پیدا بشه. قوانین در کشورهای مختلف متفاوته. مثلا در آمریکا فقط در بعضی از ایالت‌ها این کار ممکنه. این نقشه کشورهایی رو نشون میده که به شروطی و تحت شرایطی اجازه خودکشی رو فراهم میکنن. یکی از آزادترین کشورها در این زمینه سوئیسه. هر سال بیماران زیادی از همه جای دنیا برای پایان دادن به زندگیشون به این کشور سفر میکنن. در فرانسه اما فقط مرگ از طریق فرو بردن بیمار به خواب عمیق تا مرگ قانونیه. بریم به پاریس. نیلوفر پور ابراهیم همکارم و همینطور دکتر ایرج صبحانی پزشک و استاد علوم پزشکی از همین شهر با ما هستند. با همکارم شروع میکنم. نیلوفر، داستان این آقا از چه قراره؟ میدونم که حتی از رئیس جمهوری فرانسه هم درخواست کمک کرده بود.
برای همونطور که گفتی اتانازی در فرانسه غیر قانونیه. فقط قانونی در سال 2016 تصویب شده که همونطور که گفتی اجازه به بیهوش کردن بیمار برای مدت طولانی رو میده و هدفش کشتن بیمار نیست یا پایان دادن به زندگی بیمار نیست، فقط کاستن از زجر و رنج اون در این مدتیه که حالا به مرگش منتهی میشه و فقط برای بیمارانیه که وضعیت خیلی وخیمی دارن و زمان زیادی براشون باقی نمونده. این موضوع شامل حال آلن کوک، بیماری که ازش صحبت میکنی، نمیشده. او از رئیس جمهوری فرانسه هم درخواست کمک کرده تا اجازه در واقع پایان دادن به زندگیش به کمک پزشک و دکترها رو بده که رئیس جمهوری فرانسه گفته که در واقع همدرد او هست ولی فراتر از قانون نمیتونه کاری انجام بده و بنابراین موافقت نکرده با درخواست او، چیزی که باعث شده که از شب گذشته او بگه که دیگه دست از نوشیدن و خوردن و آشامیدن و حتی خوردن داروهاش میکشه تا به زندگیش پایان بده و این رو یک حرکتی دونسته برای اینکه توجه رو جلب بکنه، برای اینکه قانونی که در فرانسه وجود داره رو تغییر بده، کمک بکنه به مرگ با عزت برای بیمارانی که مثل او از 57 سال زندگیش رو 37 سالش رو به این بیماری مبتلا بوده و با رنج و سختی زندگی کرده و میگه که این زندگی رو نمیتونه بیشتر از این تحمل کنه. دکتر سوپانی، از جان شیرین‌تر که چیزی نیست. به هر حال این کسانی که تصمیم میگیرن که جانشون رو در واقع به پایان برسونن، زندگیشون رو، برای اینکه از درد و رنجشون کم بشه، بدون شک تصمیم بسیار سخت و جدی است برای خود اونها. چرا قانونگذاران، چرا جامعه پزشکی خیلی هاشون مخالف هستن با چنین امکانی؟ با عرض سلام خدمت شما و بینندگان، همینجور که مخبر شما گزارش داد، این شخص بیمار مبتلا به بیماری ناعلاج نزدیک 30 سال هست در این وضعیت زندگی میکنه و شما تصور بکنید اگر قرار بر این بود که یک تصمیم بلا بازگشت گرفته بشه در مدت این 30 سال، معناش اینه که این شخص در احساساتش، دیدش نسبت به خودش، به اطرافیانش، به دنیا، به طبیعت، به هستی در این 30 سال تغییر نکرده. واقع قضیه این که این چنین نیست. برداشت فلسفی که نسبت به مرگ هست، همونجور که شما هم گزارش دادید، استوار بر دو تا بینشه. یه بینش این که آیا بودن ما، حیات ما، هستی ما تمام و کمال یا به طور انحصاری در اختیار خود ما هست؟ طبعاً پاسخ این سوال نه هست. گویی این که معناش این نیست که ما دخیل در نوع مردنمون نیستیم. به همین علت هستش که من به کمک 3 تا از همکارانم، متخصص جراحی اعصاب پروفسور نوذر آقاخانی، به کمک کاظم ایزدی جامعه شناس، حسن فرشتیان حقوقدان و مجتهد و خود بنده کتابی رو در ایران منتشر کردیم 2 سال پیش تحت عنوان اتانازی، بهمرگی و چالش‌های آن، به این منظور که شهروندان به این بحث بپردازن. یکی از جنبه‌های مثبت اقدام آقای کوک اینه که جامعه رو مجبور داره میکنه به این بحث بپردازه. در این حال پوزیسیونی که و صحبتی که آقای مکرون میکنه درسته. آقای مکرون به زعم این که رئیس جمهور هست بالای قانون نمیتونه تصمیم بگیره. قانون رو نمایندگان شهروندان در واقع تدوین میکنن. اگر چنانچه قرار بر این باشه که اختیار پایان دادن به حیات من فقط در اختیار خود من باشه، یعنی صرف نظر از همسرم، فرزندانم، اطرافیانم، جامعه‌ام، اون رو باید قانونگذار تعریف بکنه. این در اختیار شخصیت نیست. بحث هایی است که میتونه خروجی‌های متفاوتی از نظر حقوقی قانونی در کشور. آقای سوپانی، به هر حال اگر کسی واقعا بخواد خودش رو بکشه و امکان فیزیکیشو داشته باشه، ممکنه با اسلحه مثلا بخواد جون خودش رو بگیره. کسی که نمیتونه جلوی خودکشی فرد رو بگیره، اینها افرادی هستن که در شرایط بسیار دشواری هستن، معمولا مایچه‌هاشون کار نمیکنه، اعصابشون کار نمیکنه و این امکان فیزیکی رو ندارن که جون خودشون رو بگیرن. آیا به نظر شما دولت و جامعه پزشکی نباید به این افراد حداقل این حق انتخاب رو بده؟ میخوام بپرسم مثلا تفاوت این با چیزی مثل سقط جنین که میگیم حق زن هست چیه؟ ببینید، اون چه که شما دارید در واقع از هیئت و گروه پزشکی سوال میکنید رو که در این حالی که سوال سلیم و درستی هست رو نمیتونیم ما محدودش بکنیم به بعد کاربردی پزشکی. به هر حال پزشک وظیفه اولیش حفظ حیاته.
آنچه که خارج از امکانات کاربردی پزشکی میشه در حیطه معضل‌های اجتماعی است. بذارید من یک گزارش بیارم از یکی از ایالت‌های آمریکا، اورگان، که در اون در واقع وضعیت به این ترتیب خروجیش تعریف شد که به محض این که هیئت پزشکی و خود مریض و اطرافیانش به کمک مددکارهای اجتماعی و روحی روانی تصمیم بر این گرفتند که بیماری لاعلاجه و پزشکان نمیتونن به اون سرویس دیگری بدن، در اختیار این شخص داروهایی گذاشته بشه، از لحاظ ابزاری امکاناتی گذاشته بشه که خودش امکان پایان دادن به مرگ خودش رو در واقع به مرحله عمل برسونه. بعد از 10 سال برآیندی که شد، کمتر از 50% این افراد از این امکان استفاده کردند. این 2 تا معنی داره. یکی اینکه تصمیمی رو که من امروز میگیرم حتما امروز به اجرا نمیگذارم. 2 معناش اینه که در طول زمان ممکنه با وجود این امکان پایان دادن من نظرم تغییر بکنه. اون چی که مسلمه و شما اشاره کردید، در فرانسه دعوت و تشویق به خودکشی جرمه، منتها نه در فرانسه و نه در هیچ جای دنیا اگر کسی اقدام به خودکشی بکنه اون رو محاکمه نمی کنند. ممنونم. این 2 تا مقوله متفاوت است. یک اقدام شخصی رو شما نمیتونید در اختیار عموم بذارید. وقتی در اختیار عموم گذاشتید، مدعی عموم هم میتونه بگه من ناظرم بر این عمل، بنابراین باید قانونگذاری بشه. دکتر ایرج صبحانی، ممنونم. وقت برنامه به پایان رسید. دکتر ایرج صبحانی و همینطور همکارم نیلوفر پور ابراهیم، هر دو از پاریس، ممنونم از شما که در این بحث جنجالی شرکت کردید. ما هم میرسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا همین موقع، بدرود.